صفات اونای با تو یکم کار دارم. این بسته ها رو آوردم واسه شما. که اینطور؟ اگه اجازه بدین میخوام شماره بعدی عکس شما جلد مجله باشه. از عکس مدیرای موفق استفاده میکنن. اون مجله رو میشناسم. نگرانه. قراره چیکار کنی؟ میری اونجا جست میگیری؟ باید ثابت کنیم تصادف کار عموت نبوده. بله اگه نباشه. تو برامون یه قهوه بذار عزیز. برای شما نذارم. برای چی؟ قبل از اینکه نورسما بیاد خورد. خب کی خوردم؟ نورسما جون، صحبت با تو خیلی آرومم میکنه. ببینم خیراتا چقدر ازت محافظت میکنه. تو آدم اینجا نیستی. چرا اینجایی؟ جز آدم حسابیایی دادا. شاید جرمت پولشویی ملشویی باشه. من حکمتم. آمر